بریم ببینیم که وقتی آقا بیژن یک پروژه رو برای میکس و مستر قبول میکنه، مسترینگش رو چطوری انجام میده. بریم تو کارش. خب آقا این ویدیو خیلی مهم بود که دوباره ضبطش بکنم. چرا؟ چون ویدیو قبلی که در این رابطه ضبط کرده بودیم مال چند سال پیش بود و من از چند سال پیش تا الان نحوه مستر کردنم متفاوت شده. حالا یادم نیست اون زمان چی کار میکردم، ولی الان احتمالاً پلاگینایی که استفاده میکنم یه کمی فرق کرده باشه یا شاید تکنیک‌های متفاوتی استفاده بکنم. اول از همه یه چیزی بگم، من نوبت مسترینگم از میکسم جداه. یعنی چی؟ یعنی الان که میکسم تموم میشه همین الان نمیرم مسترینگ نهایی رو بزنم، میذارم تو نوبت بعدی. حالا نوبت بعدی میتونه فردا باشه، میتونه چند ساعت بعد باشه، ولی همین الان نمیزنم، چون همون لحظه بعد میکس خیلی ممکنه که تصمیمات درستی نگیری، خیلی تشخیصات درستی ندی. ولی بهترین پیشنهادم به شما اینه که شما هم بین مسترینگ نهاییتون و میکستون یه فاصله باشه، توی نوبت جداگانه بشینید برای مسترینگ و مسترینگ رو جداگانه بزنید. اول موزیک رو پلی بکنیم ببینیم چطوریه. خب هدروم که هیچی نداریم، داره رد میکنه 0 دسیبلو، داره دیستورت میشه. خب من اول از همه میام یه دونه تونال بالانس همیشه باز میکنم، میذارم این پایین. یه کلیتی از میکس میخوام بهم بده. این سبک به EDM خیلی، یعنی شاید بهش بگیم EDM. اینو میام میذارم روی 5 ثانیه، یه کمی سریعتر. ببین حالا این موزیکو تنظیمشو خودم زدم، یعنی با هم فکر کنم آموزشش هم گذاشتم توی همین چنل. اگه دوست داشتین میتونید ببینید که چطوری این موزیکو ساختیم. آره دیگه اصلا اینو با هم ساختیم، یعنی آموزش 0 تا 100 که نه، تا همین جایی که ساخته شده آموزشش توی چنل هست، میتونید ببینید. لینکش رو توی توضیحات میذارم. میکسش هم حالا نمیدونم تا چه حد رفتم جلو، ولی الان داره به گوشم میخوره، بد نیست. الانم که دارم توی این تونال بالانس میبینم اوکیه. ببینید حتی اگر بیم روی این سبکای دیگه هم اوکیه. حالا مدرن دیگه بهش نمیخوره، ولی EDM و اینا داره خوب نشون میده. این یه کلیتی بهم میده از لحاظ فرکانسی، یه کلیتی بهم میده که آقا این موزیک توی چه لولیه، که بد نیست. حالا ما صدامون داره دیستورت میشه. اولین کاری که من میکنم میام یه دونه فرویتی بالانس باز میکنم و اینو حدود 6 دسیبل میارم پایین. ببین الان اوکی، من اوکی ام با این هدروم. این اولین کاریه که میکنم برای اینکه یک مقداری هدروم داشته باشم، یک کمی دستم باز باشه توی مراحل بعدی مستر به مشکل نخورم. خب کار بعدی که انجام میدم، ببینید من کلا از پلاگینای اوزون توی مستر خیلی استفاده میکنم. حالا تو میکس شاید خیلی استفاده نکنم، ولی توی مستر امکان نداره من اصلا از اوزون استفاده نکنم. پلاگینایی که توی اوزون استفاده میکنم الان که 11 اومده، بریم تو 11 دیگه. اول از همه دوست دارم بیام توی اکسایتر، یه ذره میخوام این فرکانس های 10 کیلوهرتز به بالا. ببین این تیکه رو میخوام یه کمی شفافتر بکنم. این اینجا مودای مختلفی داره، برای همین موداشه که من میام داخل اکسایتر، نمیرم یه دونه اکولایزر یا یه دونه مولتی بند کمپرسور باز بکنم. ببین حالا مودایی که من خودم خیلی استفاده میکنم، یکی همین ترایود یا تراید فکر کنم بشه بگیم تراید، یکی دوال تراید، بیشتر از این دوالش استفاده میکنم. بعض وقتا هم از این رترو، اینم یه کمی اقراق شده تر، خیلی بیشتر اون فرکانس رو تقویت میکنه. الان میام روی همین دوال، ببینیم ببین چی کار میکنه. جوندارتر میشه، مستحکمتر میشه، خیلی شفافتر میشه، یک قدرت میده به این بازه فرکانسی. خیلی مود باحالیه. حالا من الان میخوام بیام روی حالت مید و ساید. از این قسمت میام روی مید و ساید، میخوام روی فرکانس های مید و ساید به صورت جداگانه این کار رو انجام بدم. اول بریم روی مید ببینیم که چطوریه. همین حدود اوکیه. حالا بریم روی ساید.
اوکی، این حدود اوکی. این حدود اوکیه. پس ما الان اومدیم به صورت جداگانه روی فرکانس های مید و سایدمون اکسایتر باز کردیم. بعض وقتا میام روی این بازه لو میدم هم اینو من قطع کنم. اینو هم میشه یه ذره تقویت بکنیم، یه کمی حجم بیشتری میگیره صدامون توی این بازه ها. تو ساید بیشتر دوست دارم فضاهای اطرافم یه کمی تقویت بشه. حالا بعد اکسایتر کار بعدی که میکنم، من میام اینجا داخل دوباره یکی دیگه از پلاگین‌های اوزون هست که جدیدن اومده، استابلایزر. اینو حالا همیشه استفاده نمیکنم، ولی الان چون سبکمون الکترونیکه اینم یه مود داره مختص خودمون، اونم EDM. اینجا کاری که میکنه اینه که میاد از لحاظ فرکانسی یه حالت همون استابلایزری که نوشته لرزشگیر، ولی از لحاظ فرکانسی، یعنی جایی که یه فرکانس زیاد میشه اونو کنترل میکنه میاره پایین، و یه جایی که فرکانس کم میشه اونو یه کمی تقویت میکنه. حالا الان عملکردش رو با هم میبینیم. ببین، خاموش، روشن. وقتی میام روی حالت کات فقط با کات کردن به هدفش میرسه، ولی وقتی بزنم روی شیپ بوست هم میکنه. من اینو روی 100% که زیاده، ولی یه کاری که الان میخوام بکنم فرکانس لو رو میارم پایین، یعنی نمیخوام خیلی لو رو دستکاری بکنه، بیشتر توی این فرکانس های مید به بالا. و یه کار دیگه که من میکنم، میام این اسپید رو یه کمی بیشتر میکنم، واکنش نشون دادنش یه کمی سریع‌تر میشه. اینو میذارم مثلا رو حدود خب همین حدود بین 20 تا 40% حدود خوبیه. من میذارم روی 35. خب الان بعد از این دوتا بشنویم، یعنی قبل تأثیر داشته، یکم بهتر شده. میبینید داره یه کمی فرکانس های های میدم و اینجا افزایش میده و این فرکانس های های هم یه کمی داره کاهش میده. اینجا هم یه تیکه ما مثل که فرکانس های بیشتری داریم که داره کنترل میکنه. خب مرحله بعدی میرم سراغ ایمیجر. البته میتونیم بریم سراغ ماکسیموس، من ماکسیموس رو همیشه استفاده میکنم. میتونیم بریم سراغ ماکسیموس. بریم اول از همه این لوکات رو میبندم کلن، چون لوکات رو جلوتر میزنم خودم. اینها رو هم میام همه رو آف میکنم. خیلی کم پیش میاد من از اینا استفاده بکنم، بیشتر میخوام یه حالت کمپرسور برام داشته باشه. ببینیم، میخوام فقط این پیک ها رو یه کمی کنترل کنم. یه کمی صدا رو بوست میکنم، میارم اینجا. اوکی، نمیخوام خیلی الان بهش فشار بیارم، فقط میخوام این پیکا رو یه کمی کنترل کنم. جا داره یکم دیگه هم کمپرس بشه، ولی خب الان ترجیح نمیدم این کارو بکنم. میرم سراغ ایمیجر، یعنی ایمیجر رو توی این مرحله دیگه وقتشه. کاری که الان میخوام بکنم، چیزی که تو ذهنم دارم، من معمولا میام بندا رو اینطوری میسازم توی این بازه تا حدود 1.5 کیلوهرتز و این تیکرم همین 10 کیلوهرتز جدا میکنم. ببینیم چی میشه. ببین بیسمون فرکانس ساید داره ولی خوبه. احساس میکنم من توی تنظیم از عمد یه بیس انتخاب کردم که یه کمی ساید باشه. کلا قشنگی این بیس به همین ساید بودنشه. پس اینو دست نمیزنم، نمیخوام که بیام میدش بکنم. ببین به کاراکتر بیس هم اصلا لطمه میخوره. پس من فرکانس بیس رو کاری ندارم الان، به نظرم اوکیه، هیچ دیستورتی هم نداریم. بریم توی این بازه. یکم زیاده.
نمیخوام رو 50 باشه، به نظرم 50 زیاده. خوبه، یعنی وقتی دارم الان گوش میکنم خوب به نظر میاد. بیایم توی این بخش. یک کم اینجا میخوام سایت تر بشه. فرکانس های های وقتی ساید میشه خیلی تاثیر میذاره، خیلی بعضی وقتا قشنگ تر میکنه موزیکو. الان به نظرم ایمیجمون بهتر. یه نکته بگم، من الان ممکنه چیزی که دارم الان مستر میکنم خیلی جاش خیلی دقیق نباشه، چون ممکنه بعداً گوش کنم بیام باز تغییر بدم روش. بیشتر شما مراحلی که دارم پیش میرم و در نظر بگیرید. پلاگین، حالا پلاگین که سلیقه‌ای هر چی دوست دارید استفاده بکنید، ولی بیشتر اصل مطلب رو در نظر بگیرید. شاید مثلا الان این کم یا زیاد باشه یک چند درصدی، ولی بعداً نیاز به تغییر داشته باشه. خب بعد از اینها دوست دارم برم سراغ یک کیوتیری، یه لوکات حدود 20 تا 26 27 هرتز حدوداً میزنم. اینا هم حدود که نه، اینجا دقیقاً 20000 میزنم، ولی خیلی وقتا تا 18000 هم میام. یه موزیکی یادمه من مسترش رو 16000 هم زدم، فکر کنم یه حالت خیلی کلاسیک و نوستالژی داشت. کمترش کردم دیگه، چون اون زمانا اینطوری میکس میشد، یعنی فرکانس های خیلی نداشتن. اینم من معمولا 22، حالا قبلا 30 هم میذاشتم، ولی 30 یکم زیاده دیگه، بین 25 تا 22 20 اینها اوکیه. و میرم برای لیمیترم که من 99% مواقع از همین لیمیتر فاب فیلتر استفاده میکنم. پلی میکنیم و آروم لیمیتر رو میبریم بالا، ببینیم چی میشه. اوکیه. ببین 4 استانداردشه. خب یعنی اگه بخوام خیلی استاندارد باشه باید بزنمش روی 4. LUFS رو ببین، LUFS بین 7 تا 9 7 8 تا 6 اینها کاملا توی این سبک اوکیه و استاندارد. پنجم اگه ببین، این 5 جواب میده. حالا این نیاز به دقت بیشتری داره، من الان ترجیح میدم روی همین 4.5 فعلا بذارم. درسته، مطمئن تره فعلا. حالا بعداً شاید بشه بیشتر هم کرد. اگر میکس و تنظیمتون خوب باشه اینجا جا دارید، به هم نمیریزه موزیکی که میکس و تنظیمش خوب باشه، تر و تمیز باشه، صداها خوب از قبل فرکانس‌های اضافیشون گرفته شده باشه، تداخل نداشته باشن، کمپرس شده باشن، همه چی تر و تمیز باشه، تو مستر به این راحتی‌ها خراب نمیشه. الان من اگر اینو تا اینجا هم بیارم، البته این لیمیتر هم لیمیتر خیلی خوبیه، یعنی خودش هی کنترل میکنه، ولی اگر میگم میکس و تنظیمتون خوب باشه تو این مرحله خیلی به مشکل نمیخورید. من اینو ترجیح میدم روی همین 4 و 3 فعلا بذارم. قبل از مستر و بعد از مسترمون رو بشنویم ببینیم که چقدر تفاوت کرده. ببینیم. روشن، خاموش. وقتی که مستر نشده شاید ولوم بیشتری داشته باشه ولی قدرت نداره. چرا؟ چون کمپرس نشده، چون یه جا بلنده، خیلی بلنده، یه جا خیلی پایینه. بعد از مستر اینها به هم نزدیکتر شدن و قدرتش بیشتر شده. قطعاً خب بعد از مستر باید بهتر باشه. خیلی خب، این روشیه که من معمولاً توی مسترام استفاده میکنم. حالا بعضی وقتا پلاگین های دیگه هم استفاده میکنم که ترجیح نمیدم الان بگم، چون خیلی مرسوم نیست، خیلی اینطوری نیستش که همیشه استفاده بکنم. ولی این چیزیه که یه چیز روالیه که خیلی وقتا استفاده میکنم. EQ من خیلی نمیکنم، یعنی تو میکس یه جوری میرم که نیاز خیلی زیادی به EQ پیدا نشه. البته که همین استابلایزری هم که اینجا باز کردیم خودش داره یه جورایی یکسر EQ میکنه، ولی
فکر میکنم این یه ذره اینجا یه پرکاشنی دارم که داره اون فرکانسو میده، یعنی میتونم برام از تو میکسم درسترش بکنم، ولی الان احساس میکنم اوکیه. آره میگم EQ خیلی لازم نیست، نه اینکه کلا استفاده نکنم، خیلی وقتا برای سبکت اون آخر ممکنه که لازم باشه کلا یه کمی بیس رو کم کنی، یه کمی میدو بیاری بالاتر. اینا دیگه چیزاییه که ایراد میکس نیست. آخر که گوش میکنی کاراکتر اون سبک بهت میگه که مثلا این تیکر رو کلا یکم بیار پایین، اینجا رو یکم اینطوری کن مثلا میگم. ولی الان اینجا نیازی به همچین کاری نیستش. الان همین فکر میکنم یک فرکانس اضافی بودش که کمی زیاد بود. یادتون باشه که ما توی مستریم، اینجا دیگه من نمیتونم این کارو بکنم، در حد خیلی کم کنترل میکنیم. امیدوارم که این ویدیو به دردتون خورده باشه. دم آخرم بیایم یک ببین این تیکه که داره میزنه بیرون، من اینو اوکی ام، چون داره اون حت و پرکاشنا و اینهام یه کمی داره میزنه بیرون، خیلی مسئله جدی نیستش این تیکه. ببین این همون حت و های حت و اینها، اینجا شاید بشه بگیم یه کمی میتونیم ارفاق کنیم. اوکی، امیدوارم که این ویدیو به دردتون خورده باشه. اگر آموزش ساخت این موزیک رو میخواید ببینید، حتما توی توضیحات لینکش رو کلیک کنید یا همین بالا کارتش رو میذارم برید ببینید. آموزش تونال بالانس هم گذاشتم، همین پلاگین برای مستر کلا زیاد آموزش گذاشتم، توی توضیحات لینکاش رو میذارم ببینید که بتونید مسترهای بهتری بزنید. لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره، سابسکرایبتون رو چک کنید که نریخته باشه. یه کامنت انگلیسی هم برام بذارید. تا ویدیو بعدی میبینمتون.